سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم در رابطه با خاصیت چای سبز یا ماچا و همینطور تاثیر کوئستروتین بر بزرگی پروستات ویدیو رو براتون تهیه کردیم که امیدواریم تا انتهای این ویدیو با ما باشید، اون رو لایک کنید و با دیگران هم به اشتراک بگذارید. امروزه بسیاری از مراجع علمی مصرف چای سبز یا ماچا رو برای حفاظت از بزرگی پروستات توصیه می‌کنند. و امروزه بسیاری از مردان چای سبز رو برای حفاظت از سلامتی خودشون گزینه‌ای در لیست رژیم غذایی قرار دادند. چای سبز یک مکمل سطح 2 برای پروستاته و مطالعات و تحقیقات بالینی بسیاری در این مورد انجام شده. اما واقعا راز قدرت دارویی این چای سبز چی هست؟ چای سبز دارای ماده‌ای به نام کاتچینه که آنتی اکسیدان بسیار قوی هستش که دارای مجموعی از خواص تقویت کننده سلامت برای پروستات و سایر جنبه‌های مفید برای بدن میباشد. کاتچین ها فواید بسیاری برای سلامتی دارند. این مواد سیستم ایمنی بدن رو تقویت میکنه، باکتری ها و ویروس های خاص رو از بین میبره و با انواع مختلفی از سرطان از جمله سرطان پروستات مبارزه میکنه. کاتچین ها همچنین با التهاب مبارزه می کنند و باعث تولید و فعالیت هورمون های تنظیم کننده بدن میشن و خطر عفونت رو در بیماران پروستاتیک کاهش میدن. انواع مختلفی از چای سبز وجود داره که قوی ترین آنها به نام اپیگالوکاچچین کالات می باشد که یکی از قوی ترین چای های سبز می باشد. مزیت دیگری که در چای سبز یافت میشه به علت وجود بیوفلوونیدها که معروف به کوئرستین هستند. همینطور چای سبز دارای ویتامین های ای و سی هم می باشد. چای سبز یک گزینه مناسب برای مردان مبتلا به انواع باکتری ها و غیر باکتری های پروستات می باشد و میتونه به کوچک شدن پروستات کمک بکنه. مواد کاتچین توانایی مدیریت پروستاتیک باکتریایی و علائم ادراری پروستاتیک مزمن غیر باکتریایی رو نشون میدن. هنگامی که چای سبز با آنتیبیوتیکا برای موارد پروستات مخصوصا درمان درد مزمن لگن باکتریایی ترکیب میشن، این ترکیب بهترین مکمل برای کاهش درد می باشد. محققان همچنین به مفید بودن چای سبز در مدیریت علائم دستگاه ادراری تحتانی مرتبط با بزرگ شدن پروستات اشاره کردند. برخی از مردان مبتلا به پروستات خوشخیم علائم ادراری مشابهی رو تجربه کردند، اما با مصرف بیشتر این چای این علائم کم کم کاهش پیدا کرد. تعدادی از مطالعات مختلف در مورد اثر بخشی چای سبز برای درمان پروستات و سرطان پروستات وجود داره که در اینجا چند مطالعه که در مورد چای سبز انجام شده رو براتون توضیح میدیم. مطالعه‌ای که بر روی موش‌ها انجام شد و مواد چای سبز کاتچین، آنتیبیوتیک و برخی از داروها بر روی این موش‌ها آزمایش شد. به گروه موش‌هایی که مواد کاتچین داده بودند در مقایسه با گروهی که از دارو مصرف می‌کردند بهبودی متوسطی را در التهاب و رشد باکتری نشان دادند، اما درمان ترکیبی با استفاده از کاتچین و سپروفلوکساسین در مقایسه با موش‌هایی که به آنها دارو داده شده بود بهبود قابل توجهی رو نشان داد. همینطور در سال 2010 در مجله عفونت و شیمی درمانی مطالعه‌ای رو در مورد کاتچین ها و عصاره چای سبز و التهاب پروستات مقاله‌ای رو انتشار داد. محققان از مدل‌های موش پروستاتیک مزمن استفاده کردند و دریافتند که کاتچین اثرات ضد التهابی و ضد میکروبی موثرتری بر پروستات دارا میباشد. زیرا در این آزمایش ثابت شد که کاتچین ها قادر بودند بهتر جذب بدن موش‌های آزمایشگاهی بشن. همینطور نوشیدن چای سبز میتونه به پیشگیری از سرطان پروستات کمک بکنه. تحقیقات نشان داده مردانی که حداقل 5 فنجان چای سبز در روز می‌نوشند در مقایسه با مردانی که کمتر از 1 فنجان چای سبز در روز می‌نوشند خطر ابتلا به سرطان پروستات رو کاهش دادند. بررسی‌هایی که در این زمینه انجام شده نشان داده که مصرف روزانه 500 تا 600 میلی گرم عصاره چای سبز بسیار مؤثره. هنگامی که برای خرید مکمل‌های چای سبز
اقدام میکنید حتما برچسب محصول رو بخوانید تا سطح صحیح موجود مواد کاتچین رو در این محصول ارزیابی کنید. چای سبز احتمالا میتونه فشار خون و ضربان قلب رو افزایش بده. شما باید مراقب سطح کافئین مکمل یا چای سبز باشید. بیماران مبتلا به پروستاتیت باید از محصولات بدون کافئین استفاده کنند، زیرا کافئین یک ادرار آوره که میتونه پروستات و مثانه رو تحریک کنه و منجر به علائم ادراری و حتی بی اختیاری بشه. اگه زخم معده و دچار اختلالات اضطراب و یا اگه از داروهای ضد انعقاد مانند کومادین، وارفارین استفاده میکنید، به دلیل محتوای ویتامین های سبز قبل از مصرف اسطوره چای سبز حتما با پزشک خودتون مشورت بکنید. مقدار کاتچین در چای سبز بسته به محل کشت چای، تنوع گیاهان مورد استفاده، مقدار کاتچین در چای سبز بسته به محل کشت چای، تنوع گیاهان مورد استفاده، فصل برداشت و نحوه فراوری چای دارد. برخی از چای‌های سبز از لحاظ خاصیت متفاوت هستند. به طور کلی چای سبز ژاپنی محتوای کیوکورو، سنچا و ماچا بهترین نوع چای سبز می باشند. ماده دیگری که در کوچک شدن پروستات موثره به نام کورستین می باشه که در انگور قرمز، شراب قرمز، سیب و انواع توت‌ها و چای یافت میشه. این مواد یک آنتی اکسیدان قویه که خواص ضد التهابی داره و ثابت کرده که مزایای سلامتی برای مردان مبتلا به پروستات خوشخیم دارا می باشه. مطالعه‌ای که روی موشها انجام شده تأثیر کورستین رو بر التهاب ناشی از کاراژینان در مقابل موشهایی که کورستین دریافت نکردن بررسی کرد و نتایج ثابت کرد که کورستین پاسخ التهابی رو به تعدیل می‌اندازد. یک مطالعه جدید در سال 2015 اثر بخشی ترکیب کورستین با تامسولوسین رو بررسی کردند و به این نتیجه دست یافتند که یکی از عوارض جانبی تامسولوسین افت فشار خون برای مبتلایان به پروستات خوشخیم می باشند. همینطور محققان دست یافتند که ترکیب کورستین با تامسولوسین فعالیت ناشی از این دارو رو کاهش میده که میتونه منجر به کاهش فشار خون بشه. دوستان از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفا این ویدیو رو لایک کنید، اونو با دوستان خودتون به اشتراک بگذارید و همینطور از ویدیوهای دیگر ما هم دیدن بکنید و فراموش نکنید که گزینه زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که از ویدیوهای ما دیدن میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.